بسم الله الرحمن الرحیم. اخیراً آقای پزشکیان در گفتگو با یکی از سایت‌های طرفدار خودشون یه مصاحبه‌ای کردن. مستقیما اشاره کردن به بنده و برنامه جهان آرا، گفتگویی که اخیراً با ما داشتن. نکاتی رو گفتن. من از این جهت یه پاسخ کوتاهی بهشون میخوام بدم. بحث برجام شده. آقای پزشکیان گفته که برجام خوبه چون که هم اسرائیل باهاش مخالفه، هم تندروهای داخلی. خب این بحث رو تو برنامه جهان آرا هم گفتن و من یه سوال ساده ازشون پرسیدم. گفتم که اگر منطق شما برای دفاع از یک چیز اینه، خب مثلا سال 57 هم شما مخالف شاه بودید، هم گروه‌های چپ و مارکسیستی و التقاطی و مجاهدین و اینها. پس آیا این به این معنیه که هم شما هم مارکسیست‌ها مثلا یکی بودید، هم امام خمینی هم مثلا مجاهدین یک نگاهو داشتن، یکی بودن چون حرفشون در رفتن شاه یکی بوده؟ طبیعیه که نه. در رابطه با برجام دقیقاً استدلال شما همینقدر غلطه، همینقدر غیر قابل قبوله. وقتی شما میگید که هم اسرائیل مخالفه هم تندروهای داخلی، پس برجام خوبه، یعنی که لازم نیست بریم متن برجام بخونیم توش چی نوشته، چون اون مخالفه اونم مخالفه برجام خوبه. خب این استدلال برای رجل سیاسی خیلی بده، خیلی زشته. یه رجل سیاسی، کسی که چند دوره نماینده مجلس بوده، نایب رئیس مجلس بوده، الان میخواد برای انتخابات 1400 بنا به گفته خودش بیاد، قبلا وزیرم بوده، سطح استدلالش این باشه. اتفاقا حرف ما اینه. خیلی از وقایع تاریخی رو شما نگاه کنید می‌بینید در توی مسئله‌ای دو جریان متضاد یه نظر واحد داشتن. آیا این به این معنیه که اونها مثلا یکی بودن جفتشون؟ مثلا تو صدر مشروطه هم محمد علی شاه با مشروطه مخالف بوده، هم شیخ فضلالله نوری. آیا این دوتا مثلا یکی بودن؟ اون یک منظری، اون یک منظر دیگه. و وقایع بسیار متعددی در طول تاریخ که یک موضوع واحد رو شما می‌بینید دو جریان در واقع مخالفه با هم یه نظر واحد روش پیدا می‌کنن، اما با دو مبنای مخالف، با دو مبنای متفاوت. لذا این که ما برجام هم بگیم چون تندروها باهاش مخالف بودن، تو اسرائیل داخلی هم مخالفن، مثلا یه بخشیشون اینا یکیان، این حرف واقعا سبکه، حرف عمیقی نیستش و یه رجل سیاسی بعیده. ضمن اینکه در رابطه با برجام دو تا نکته وجود داره. اولا که همه اسرائیل مخالف برجام، یه بخشی از اسرائیل موافقه، بخشش موافقه، یه بخشش مخالفه، یه بخشش موافقه. شما نگاه کنید 8 اردیبهشت 97، دقیقاً 10 روز قبل از اینکه آمریکا از برجام خارج بشه، جمعی از چهره‌های ارشد رژیم صهیونیستی نامه زدن به ترامپ و گفتن این کارو نکن، برجام امنیت ما رو تامین کرده، تو با این کار به ضرر اسرائیل داری اقدام میکنی. و از اون مهمتر 16 روز پیش، بذارید من این بخش رو دقیقاً از روی تیکش رو بخونم. 16 روز پیش جمعی از مقامات پیشین اسرائیل نامه زدن به نتانیاهو در حمایت از بازگشت امریکا و بایدن به برجام. با چه استدلالی؟ باز هم با همون استدلال که اگر برجام احیا بشه، آمریکا بیاد توش، ایران هم تعهدش دوباره شروع بکنه، به نفع اسرائیل. من متن رو براتون خیلی کوتاه بخونم. فرماندهان امنیتی رژیم صهیونیستی به نمایندگی ماتان ویلنای، معاون پیشین رئیس ستاد کارکنان ارتش این رژیم، در نامه یاد شده گفتند که از اقدام آمریکا برای ترغیب ایران به پیروی آشکار از مقررات تعیین شده در برجام تا زمانی که این توافق شامل تعهد ایران نسبت به پایبندی به قطعنامه 2231 شورای امنیت باشه حمایت میکنیم. خب حالا شما این بخش از رژیم صهیونیستی نمی‌بینید، فقط میگید اون بخشی که مخالفه. لذا دوره این حرفا گذشته. من فکر می‌کنم ما برای ارتقای سطح رشد مردم لازمه بر اساس واقعیات صحبت کنیم، متن برجام معیار قرار بدیم، بریم بخونیم، بر اساس اون یا دفاع بکنیم یا رد بکنیم. نه اینکه مثل تیتر این روزنامه‌ها فضای استادیومی ایجاد بکنیم، شعار بدیم، بگیم این حرف مسخره است، اون حرف دیگه. نه، استدلال بکنیم و ان شاءالله مردم حرف درست و صواب رو بهتر تشخیص میدن.